سلام به همگی، خیلی خوش اومدید به کانال فیلم زده. من پارسا هستم به همراه دوستم رضا. امروز اومدیم با قسمت هفتم سریال سیورنس فصل دوم. بریم که تحلیلش رو داشته باشیم. آقا اپیزود این هفته من نابود کرد. من از نظر روحی روانی له شدم بعد از این اپیزود و بعد از 2 اپیزود آروم این اپیزود هم یکی ارجاعی به نوعی داده بود به لفتوورز. معمولا توی سریال های خفن که دارن بعد از یه واقعه‌ای رو روایت میکنن، ما یه اپیزودی داریم که معمولا اواسط منتهی به آخر فصله یکی میاد میگه که آقا چی شد، اصلا قبلا چی شده بود که اینجوری شد. آره، یه فلش بک توری میزنه. آره دقیقاً ساختارش عین لفتوورز بود. شباهت‌های بیشتری هم با لفتوورز داره که میگم جلوتر. این خیلی اطلاعات وسیع بود. اگر بخوام ویدیو رو بخش بندی کنم، اولش ما کلا میخوایم ببینیم آقا چی شد قبل از اینکه این بلاها سر مارک بیاد. این اپیزود نشون داد که چه اتفاقی داره میفته الان و بعد بریم روی یه ذره پیشبینی و تطابق چیزایی که الان ما از سریال فهمیدیم با این تئوری هایی که از اول فصل 2 تو ویدیوهای مختلف گفتیم. یه اورفئوس رو گفتیم، نظریه لکان رو گفتیم، کولد هاربر رو گفتیم. اینا همش همخونی داره با این. درست. ببین قضیه به طور کلی این بوده که آقا این قسمت با یه محیطی شروع شد که بر اساس نشانه ها و ساختارش تحت نظر لومن اومده بودن خون اهدا کنن مردم. درست. و این کرمو به وجود آدم میندازه که از اول نکنه همه چی مهندسی شده بوده. اصلا حتی دیگه خیلی بخوای عجیب غریب تئوری بدی بگی که آقا اصلا جما هدف گذاشته شده بود که مارک بیاد باهاش اونجا آشنا بشه. یعنی حتی اتفاقی هم با هم اینا حال نکردن اونجا. حالا اینم هست. اینا اونجایی که با هم میرن سر خون دادن، لومن داره یه چیزی برگزار میکنه که آقا این در واقع یه چیزیه که برای نمونه‌گیری احتمالاً میخواد استفاده بشه از این خون ها در کاور اهدای خون. آفرین. اینا اینجا خون میدن، بعد از اونجا که آشنا میشن با هم یک زوج خیلی خوشبختی رو تشکیل میدن. اینجا هم تو سکانس اول جما داره مرگ ایوان ایلیچ رو میخونه که باش کار داریم از لئون تولستوی. مارک هم یه چیز تعریف تاثیر مواد اونم چیز بود. بعد از این سکانس هایی که نشون میده اینا دارن با هم زندگی میکنن، حالا همه اینا رو کار داریم. میخوام فعلا شمای کلی نشون بدم. بچه دار میشه جما، بچهش میفته و اینجا جایی که توی زندگیش به صورت واقعی با مرگ روبرو میشه. یعنی دوباره این مرگ میخوره تو صورتش، تو صورت جما. نشون میده که این اولش داشتیم آقا این آدم داره مرگ ایوان ایلیچ میخونه. مرگ ایوان ایلیچ یک داستان، حالا رمان کوتاهیه که یک آدمی به نام ایوان ایلیچ بیماری میگیره و مشخص میشه که آقا این قراره 2 ماه یا 3 ماه دیگه بمیره. یه دکترش میگه آقا تا اینقدر وقت داری، بعدش هم میمیری به قطع. خانواده‌اش هم میپذیرن و اصلا یه اتفاق قطعیه که داره رخ میده، هیچ کارش هم نمیشه کرد. درست. و این داره روایت میکنه چی بر این میگذره تو این مدت از بر ایوان ایلیچ. تو میدونی یه مرگی قریب الوقوع داره با سرعت هر چه تمام‌تر بهت نزدیک میشه. عملاً خصوصا اون ترس از مرگ رو میخواد. یعنی میخواد که این دغدغه جما بود از همون اول و دغدغه‌ای که با این افتادن بچه، سخت شدنش، که این من باز میگم ممکنه باز اینم دستکاری لومن باشه. ببینید چون لومن از اون لحظه ابتدایی به نظر من و تئوریال و منطقی زیر نظر داشته اینا رو دورا دور. از یه جایی به بعد که دیگه بچه سخت میشه و میرن کلینیک، اون کلینیک هم که میرن ما هم توی یه سکانسی آقا دکتره نمیبینیم. آقا دکتر آره دکتر منحرفیان بشه همین که آرم لومن همه جا هست. درست. و از اونجا دیگه به نظر من کلا زیر نظرن. یعنی حتی دوربین و شنود اینا دارن تو خونهشون، چون دیالوگایی که تو خونه گفته شده رو اینجا بهش میگن بیرون. درست. اونجایی که مثلا شب آخر جما داشت خدافظی میکرد گفتش I love you بعد مارک جواب نداد، همینشو آینه به صورت آینه‌ای اون طرف توی کریسمس بودش. دقیقاً سکانس کریسمس. و این به جایی میرسه که تئوری که مطرح شد اول این بود که اینا با جما آشنا شدن، بعد اومدن مثلا به زور گرفتن بردنش توی لومن.
اون شبی که قرار بودت بره تئاتر که اون میلکشیک هم آخر اپیزود دم راهروی گیرش آورد، گفت تو داشتی میرفتی تئاتر آسانسور اشتباهی سوار شدی اومد اینجا. من به اینش دقت نکردم که دقیقاً چیز بود. من حس کردم داره دروغ میگه میلکشیک. نه اون که اتفاقا اون راستشو گفت. جدی راستشو گفت. حالا من ولی خب یه تئوری دیگه اینه که خودت گفتی، این که این از دست یعنی خودش با میل خودش رفته با لومن همکاری کنه که چرا که لومن بهش وعده داده که آقا ما درست میکنیم این وضعیت بچه دار نشدن رو. اصلا همین بود دیگه. گفتش آقا اولا که بعد از اون سکانسی که رفتم پیش دکتر که همون دکتر آقای چیزم بود منحرفیانم بود، بعدش اینا یه سری داروها دادم بهش، بعدش داروی کار نکرد. بعد یه جوری شد که بیا اینجا ما انگار دقیقاً مثلا همچین حالتی که بیا اینجا ما تو رو درست می‌کنیم و کیم می‌کنیم و بچه‌دار میشی. بعدش هم کاتالوگینا میفرستادن. ببین بعد از اینکه یه ذره تلاش کردن نشد، مارک اینجوری بود که بابا بی خیال ول کن. این گیرای بود ادامه میداد، دنبال یه راهی بود. کاتالوگای لومن میفرستادن براش نگاه میکرد، یه حرکاتی که اسم این اپیزود هم روش بود میگفت انجام بده، تو خونه انجام میداد، توی لومن هم الان داشت انجام میداد. و از نظر ما خیلی چرت و پرت بود اینا، شاکی بود از دستش که چرا چسبیدی به این موضوع، ولش کن گذشت. ولی جما میخواست حلش کنه و احتمالاً به نظرم این منطقی تره که با وعده خود لومن اصلا یه جورایی گفت آقا من کل اینو تا برن دوباره مارکو میبینم و فلان و مثلا بعد اوکی الان یعنی به پشیمونی رسیده. الان به پشیمونی ولش خواسته که واقعا حل کنه مشکل و بعد برگرده پیش مارک. و این اتفاقی که تا قبل از اینکه آقا مارک زنش از دست بده و بیاد اینجا افتاده. و توی این اپیزود یه ساختار عجیبی هم داشت، یه جورایی اول اپیزود آخرش بود، یعنی اون کولد اوپنینگ ابتدایی نشون میداد که اون خانم پرستار جما داره فشارخونیشو میگیره و یه سری سوال ازش میپرسه. اونجا میگه که where did you go، کجا رفتی؟ بعد همون لباسی تنشه که آخر اپیزود داشت فرار میکرد سوار آسانسور شد. اینم با توجه به لباسه و دیالوگه یعنی میفهمیم به حالت جما که یه ذره چیزی بود وقتی گرفتنش آوردتش اینجا حالا داره آرومش میکنه مثلا علائمشو چک کنه و اینا. درست. جالبش اینه که آخر اپیزود اون لحظات آخر مارک هم که از خواب بیدار میشه خواهرش دقیقاً اینجوری میشه میگه where did you go، کجا رفتی؟ یعنی توازی رو برقرار میکنه. اولا بازی میکنه با ذهن مخاطب، دوم این فکر رو میندازه که آقا شاید یه کانکشن عجیب غریبی اینجا برقرار شده. یعنی ببین چون همه چی رو یه جوری نشون میداد انگار رؤیای مارکه، هر چند وقت یه بار میومد رو مارکی که خوابه مثلا منتظرن تا بهش. اصلا کاتا یه جوری خاصی بود. کاتا یه جوری بود که قشنگ حس می‌کردی همش خوابای مارکه و یه جورایی این هم فرآیند یکی شدنی که اصل رقابی استارت زده بود انگار باعث شده که مارک بفهمه همه چیز رو. یعنی همیشه میدونسته تو این چند مدت تو ناخودآگاهش آقا میدونسته من دارم چیکار میکنم اینجا، ولی این خوابه به واسطه اون فرآیندی که شروع شده دیگه باعث شد که این به همه چی پی ببره. اونجا آخرش هم که میخواست از خواب بیدار شه، یه اشکی از این گوشی چشمش غلطان پایین و بیدار شد. اصلا حالا یه چیزی هست نمیخوام خیلی واردش بشم، من دیدم به همون داستان همزمانی و یه سری این چیزا هم میندازه. حالا اونا رو یه وارد نشه. بذار بگیم آقا یه قضیه داریم، نظریه همزمانی، تئوری همزمانی از کارل گوستاو یونگ. خودتون بدونید چون اصلا بخوایم ببینیم نیم ساعت طول میکشه. خب نه این رؤیا ببین کلا هم سریال روی ساختار رؤیا خیلی تاکید داره. ایروینگ هم توی قسمت فکر کنم 4 بود که از رؤیا فهمید که هلی آقا خودش نیست. اینم احتمال میدم که واقعا از رؤیا الان رؤیاهای شفافی هم دقیقاً، یعنی الان مارک 2000ش افتاد احتمالاً یعنی حتی یعنی این داستان همگام سازی یه جوری همگام سازی با خود جما هم حتی هست انگار. آره. یعنی انگار اونم داره میدونه که چه اتفاقاتی برای جما افتاده. حالا اوکی. و مارک توی این رویا مواجهه میشه با حقیقت، در واقع با این عذابی که هیچ وقت تحمل نکرد، هیچ وقت نپذیرفت. الان ما میفهمیم چرا مارک انقدر نمیپذیره، انقدر کنار نمیاد با این، انقدر گند اخلاقه، انقدر به خاطر اینکه تو شرایط خوبی این جدایی اتفاق نیفتاده. آره آخرین دیدارشون جدای از آخرین دیدارشون روابطشون هم شکراب شده بود، یه ذره به هم خورده بود. آخرین دیدارشون هم که مارک همون آی لاو یو رو پس نگفت. آره و این حسرت رو به دلش گذاشت. این حسرت، ببین این سریال با این موضوع خیلی کار داره. این که آدما همه چی رو خارجی‌ها میگن take it for granted، یعنی هیچ معادل فارسی درستی نداره. قطعی میگیریم
آقا این زن منه دیگه، الان میره تا یه ساعت دیگه میاد و شب میخوابیم و هیچ چیزی تضمین شده نیست. سریال داره اینو میگه. لکان که توی این ویدیو رو اگه میبینید حتما ویدیو قبلی هم ببینید، لکان رو ما توضیح دادیم، الان کار داریم باش. میگه آقا شما اگه یاد بگیرید که هیچ چیزی تضمینی نیست تو این زندگی، دیگه حس فقدان اذیتتون نمیکنه. آره هیچ خوشی پایدار نیست، هیچ عذابی پایدار نیست، همه چی. فقط وقتی فهمید دیگه واقعا به نابود شده همه چی که دیگه زنش هم از دست داد. در اون لحظه حس نمیفهمید که آقا حالا تو الان هنوز این زنه پس آدم باش. این مشکل یادت میاد قبلا چه جوری بودی فعلا میشه. حتی خود به خود جما هم میتونه اینو وارد کنه. حالا کاری ندارم. و لکان ما کار داریم چون جما هم دلش برای مارک تنگ شده. اصلا بدجور خیلی من ناراحتم براش. خب ما تا الان توضیح دادیم که تقریبا چه اتفاقی افتاده و این اپیزود تا الان داشت ساختار اپیزود فصل 1 قسمت 9 لفتوورز رو انجام میداد. ما تو اینجا میبینیم که آقا یه سری اتاق بردن طبقه پایین، الان فهمیدیم که اون راه رو به کجا اکسپورت به کجا میخوره، میره پایین میرسه به شاید به جای دیگه هم برسه، ولی حالا جایی که ما میبینیم تستینگ فلوره. یه سری اتاقه که جما مثل این که هر روز یا هر چند وقت یه بار باید بره تو هر کدوم. درست. و این اتاق‌ها چیزی که تئوری که ما تا الان تو ویدیوهای قبلی سعی می‌کردیم دست و پا شکسته یه جوری به هم بچسبونیم، دیگه همه رو میریزه وسط. آقا داره ترس‌ها و تنفرات جما رو بازنمایی میکنه. یکیش دندون پزشکیه. دندون پزشکی من فکر می‌کنم برای 90% آدم‌ها یه جای بدیه، دوست نداره. درد دندون که بدترین درداست. خب اتاقیه که تو میری توش با ترس و وحشتت مواجه میشی، میای بیرون. آره. و جدا میشی. یه جوریه که یعنی ببین تو یه شخصیتی خلق میشه که همه عمرش تو دندون پزشکی بوده. درست. از اون طرف یه شخصیت دیگه خلق میشه که همه عمرش داره با دست غیر تخصصیش کارت تبریک کریسمس میفرسته. این چرا بعدش میاد جما؟ بعد میگردیم تو همون سکانسی که داره با مارک درباره ناوروری صحبت میکنه، میگه باید کارت تبریک بفرستم. مارک میگه تو ولی تو بدت میاد، متنفری از این کار. آره. اینجا میگه آقا این یه چیز تشکر بعد بنویسم که بابت این کار. آره گفتش که تو متنفری از این کار. اون دندون پزشکی یادم به اون سکانس 2-3 قسمت پیش انداخت که اون ما میگفتیم حالا شبیه پارتنر برت که داشت میرفتم طبقه اکسپورت. آره یه آهنگی هم میخوند. آهنگ رو میگم. اوکی میرسیم بهش. این داشت با دست چپش که مشخصا چون دست خطش هم خیلی بد بود دردم گرفته بود، به زور داشت مینوشت و اینم به زور میگفت بنویس. مشخص بود خب یه کاری که بدش میاد، دوست نداره. درست. یه اتاق دیگه ای بود که میرفت اونجا توش داشت هوا مثل اینکه یعنی مثل هواپیما سقوط میکنه. فکر کن یه کاراکتری که کل عمرش تو هواپیما داره سقوط میکنه که قشنگ. آره این نکته رو حتما بگو به نظر من که نسخه های درون. ببین تا الان ما تو شرکت اینا یاد نره حرف تو. مارک مثلا وقتی می اومد یه نسخه درونی داشت، می اومد نسخه درونیش و بیرونیش یه نسخه بودن، ولی برای جما اینجوری نبود. تو هر اتاق که وارد میشد نسخه درونی منحصر به فرد بود، چند بار متفاوت شد. که اینو ما خیلی اصطلاحا براش داریم که مثلا یه جا هم وقتی داره وارد دندون پزشکی اولین بار میشه میبینی خسته است و ترسیده، یه حالت میدونی میگه من همین الان اینجا بودم. میگه بابا 6 هفته گذشته. 6 هفته گذشته. آفرین. من همین الان اینجا بودم. یا اونجا که مثلا تبریک کریسمس میگه همیشه کریسمسه برام. و ما حتی اینو توی میس کیسی تو فصل 1 هم داشتیم حتی که من عمرم 8 ساعته. گفت آره آفرین من 8 ساعته و فلان و اینا. آقا میرسیم به یه جایی. الان من میخوام موازی برم با روایت قبل از این که جما گیر اینا بیفته. یکی از اون پکیجایی که لومن واسش فرستاده بود تو خونهشون یه سری تمرینایی نوشته بود که میگه آقا این کار باعث میشه که تو با خودت مبارزه کنی و یه حالتی پیش بیاد که ایگو دد بشی. درست. ببین ایگو همونطور که لکان گفته، من میتونم الان بگم چرا، چون سریال داره با زبان لکان میره جلو. لکان میگه آقا ایگو اون خودی که تو عام فکر میکنن نیست. ایگو در واقع اون تصویر خیالیه که ما خودمون نشون میدیم به همه. اون نقاب‌هایی که ما تو جامعه آفرین ما اون نقاب‌هایی که میزنیم، یعنی وقتی با خودمون تنها هستیم و وقتی زمانی که تو جامعه هستیم یه نقابی داریم دیگه. هیچ وقت اون کارهایی که با خودمون تو تنها هستیم انجام میدیم رو یا رفته هر چیزی که داریم. ایگو یه ذره پیشرفته تر از پرسونا. حالا من خیلی دارم زبان آمینه‌شو میاد. باز تو بیشتر توضیح بده. خب اون نقاب هاست. حالا بگو. ایگو یه جوریه که تو خودت هم گول میزنه. آره بعد از یه مدت خودت فکر می‌کنی اونی حتی گاهن. دقیقاً.
آقا این میگه ما میخوایم یه حالتی بکنیم که اگودت بشه. درست. این چیزایی که ببین شما ترس و وحشت‌هات و تنفراتت یه چیزیه که تحمل میکنی که بتونی زندگی کنی. ترس از دندون پزشکی، ترس از کارت پولتان، اتفاقا همین کارت هدیه نوشتن خودش یک عمل اجتماعی خیلی بیخوده. یعنی از دوست نداری ولی به خاطر اینکه مجبوری مثلا ادب رو رعایت کنی و بنویسی. آره. خیلی قشنگ مرتبط میشه به اون ایگو دده. درست. آقا میگه آقا شما این همه تنفر و وحشت رو مجبورید تو این ایگوه بپوشونید و زندگی کنید. آره. ما ایگودت میکنیم. چیکار میکنیم؟ میایم تمام این ترسای شما رو تو اتاقای مختلف بازسازی میکنیم، از بین میبریم. حالا چه جوری از بین میبریم؟ صبر کن. یکی از این ترس‌ها اونجایی که خانم پرستار گیر میندازه و موقع فرار کردن جما رو میگه که آقا از خفه شدن بیشتر میترسی از غرق شدن. و اینجا همزمان با اون عقربه‌ای که داره نشون میده قبلش یه سوال چرت و پرت میپرسه، عقربه رو صفره، انگار داره تنشش رو نشون میده، استرسشو. بعد میگه میفهمه که آقا این بزرگترین، یعنی قبلا هم فهمیده، میخواسته مطمئن بشه که آقا بزرگترین ترس زندگیش اولا که گفتیم ترس از مرگه و بدترین حالت مرگ براش غرق شدنه. آفرین. بیشترین حد استراب و تنش رو واسش میاد. 1200 بود فکر کنم. آره همچنان. اوکی. این یک پیش بینیه که من فکر میکنم به وقوع میپیونده، چون این سریال خیلی منطقی داره میره جلو، هیچ کار غیر منطقی نمیکنه. کولد هاربر که 96% کامل شده و اتاقش تازه برپا شده و هنوز نمیتونه بره توش، احتمالاً قراره یک تجربه شبیه ساز مرگ باشه برای جما. به چه صورت؟ به صورت غرق شدن. غرق شدنی که آقا بمیری، غرق بشی، آب بره تو ریه‌هات، قلبت وایسه و برای چند دقیقه سنکوب کنی. همون کاری که لفتوورز میکرد. شخصیت اصلی لفتوورز کوین بعد اینکه بمیره بره تو دنیای دیگه غرق میکرد خودشو. بعد میومد اون آقای بچه‌ها بهش اپینفرین و اینا تزریق میکردن، آدرنالین برمیگشت. این 2-3 دقیقه این وسط هست که اون 2-3 دقیقه این مرگ رو تجربه میکنه. درست. آقا چه چیزی بزرگتر از ترس از مرگ داریم برای انسان؟ همیشه دغدغه بشر این بوده که جاودانه بشه. ترس اصلی ما آدما مرگی، همه چی به مرگ ختم میشه. دقیقاً اینه که آزارمون میده. همه هر مسئله‌ای که تو زندگی ما رو آزار میده به خاطر اینکه ما یه روزی قراره بمیریم. اگه مرگ نباشه ما با همه چی دیل میکنیم. مطمئنم. من نمیگم اصلا حتی خیلی اوقات وقتی از زندگی کشیدن دست برمی‌داریم دلیلش اینه، میگه آقا ما این همه کار کردیم می‌خوایم بمیریم. دقیقاً. آقا حالا چطوری این کارو میکنن؟ الان کاملا منطق پیدا میکنه که آقا فصل قبل میگفت شما چیکار میکنید تو این شرکت، مارک و هلی و بچهای دیگه میشستن عددا رو نگاه میکردن و بعضی از عددا رو مثلا یهو جدا میکردن میبردن. الان ما میفهمیم چرا مارک هست مهمه واسه این پروژه، چون مارک و جما با هم یه پیوند عاطفی خیلی قوی داشتن و مارک به این ترس‌ها، به این اتاق‌ها اشراف داره، انگار خودش ساخته این اتاق‌ها رو و میدونه. انگار اون لحظه‌ای که جما میره تو دندون پزشکی و داره میترسه، ترسیده، حالت بدی داره، یه سری اعداد ترسناک میاد بالا، مارک اونجا حس میکنه که این عددا به نظرم ترسناکه، اینا رو بگیرم بندازم دور. یعنی انگار داده ترس جما رو به صورت یک سری اعداد در آوردن و اینا دقیقاً دارن این اعدادو پاک می‌کنن، یه جوری دارن اینا این ترس رو میکشن. داره برای اینکه ساده سازی بشه به ما مخاطب اینجوری نشون میده. میگه آقا من اومدم داده‌های ترس و همه داده‌های مغز جما رو در اون لحظه فرستادم برای این مارک نگاه میکنه ببینه کدومش مثلا حالت عجیبی داره. درست. و اونا رو میگیره میندازه دور. آقا تو کولد هاربر هم اتفاقی که میفته احتمالاً اینه که اینا یک مرگ خفیف موقتی ایجاد میکنن از طریق غرق شدن. چرا غرق شدن؟ بالاترین ترسشه دیگه. چون بالاترین ترسشه. اون سوتی که دکتر منحرفیان میزنه، هم این اپیزود اولش میزدم، اول اپیزود قبلی فکر کنم، درک آفت ادموند فیتس جرالد اسم آهنگه. خب اسمش طولانی، اسمش کاری نداره، چیزی نیست حالا لیریکش درباره یک کشتی، متن آهنگ متنش در حال کشتی یا در حال غرقه. توی این فصل ما چند بار غرق شدن داشتیم. یه جا هلی کلهشو کرد تو که هندونه در بیاره چیکار کنه قسمت‌های اول. یه جا اروین کله هلیو کرد تو داشت غرقش می‌کرد. بهش میگن فورشادوینگ، یعنی از قبل داره نخ میده ببین قراره همچین اتفاقی بیفته.
مثل کاری که تو تیتراژ با بچه داری میکنه، میگه آقا چند تا بچه میان دور مارک. اینم بگیم این وسط اپیزود قبلی نشون داد پای هلی باد کرده بود، هم ما دو اپیزود قبلی گفته بودیم بچه دار ما خودمون خبر داریم کی بچه. خب میخوای بگو این تئوری رو میخوای بگو که ممکنه حتی تو اون جایی که واقعا میخوان جما رو بکشن تو کولد هاربر ممکنه حتی این سکانس های چیز هم نشون بدن، چون یه ندا دکتره اومد که گفتش که مارک اصلا با بچه داره احتمالاً آره، چون اینجا میخواست اذیتش کنه، گفتش که مارک دیگه مووان کرده و با یه نفر دیگه است و یه بچه دخترم داره. درست. یعنی قشنگ نامرد ته برده، یعنی بچه‌ای که عقده این بدبخته رو میگه، دخترم میگه. این چیز بچه‌ای که مارک و جمال توی سر این قسمت دربارش صحبت میکردن زمین شی میگفتن، یعنی منتظر یه دختر بودن. یعنی دقیقاً داره فانتزی شو، احتمال داره مثلا بیاد ویدیوش هم که هست دیگه، همه تسلط دارن بچه‌ها. من برای همین میگفتم آقا هلنا هیچ کاری رو مدیر شرکت الکی انجام نمیده، یعنی حتی قبلا هم گفتیم تو ویدیو احتمالاً ویدیوی روابط حسنه این دوتا رو برای جما پخش میکنن دیگه و جما رو متقاعد، هلنا هم که بچه داره که بچه دارم که هست چی دیگه اصلا، جما رو متقاعد میکنن که خودخواسته خودشو غرق کنه احتمالاً، چون این دیگه ببین غلبه کامل بر ترسه که تو خودتو غرق کنی، ترس رو نابود میکنی، دادهاش هم داره میره همزمان. دیگه از چی میخوای بترسی بعد از حالا چرا این کارو میخوام بکنم؟ اینو بگو. به نظر من به خاطر اینکه هدف نهایی پروژه که آقا یک ابر انسان بگم، ابر کامپیوتر بگم، ابر موجود خلق کنن که دیگه نمیترسه، ربات الان که دیگه فقدان نداره، واقعا میشه یه ربات. برای چی همین کارو میکنن؟ خب فکر کن یه لحظه انسان‌هایی وجود داشته باشن واسه لومن دارن کار میکنن، یا اصلا واسه کل شهر هستن و اینا اگر کل زندگی یا رو حتی توی دندون پزشکی هم بکنن طرف راضی خواهد بود. خب دیگه اون رأس اصطلاحاً هرم چی دیگه میخواد از این بهتر که هیچ اعتراض نکنه. یکی نوشته بود که فکر کن یه موجود خلق کنی که کل عمرش تو دستشویی باشه. خیلی خوب. تغذیه‌ش هم از همونجا. وای خب آقا حالا این موجودی که اینا میخوان خلق کنن ما مجبوریم به اپیزود قبلی رفرنس بدیم. آره روانشناسیش هم میخوای بررسی کنیم. مجبوریم، کاری نمیشه کرد. لکان میگه که آقا انسان ها یک بشریت با یک امر واقع مرتبطه، اون حقیقت دست نخورده که از دست ما خارجه. چرا؟ چون مرور ویدیو قبلی ما به واسطه حضور در زبان، حضور در تمدن، حضور با ابراز وجود با زبان، با کلمات نمیتونیم به حقیقت دنیا دسترسی داشته باشیم. منظورش این نیست که لزوما حقیقتی هست که ما الان نمیبینیم و شاید هیچی نباشه، ما همون هیچی هم درک نمیکنیم. داره. به خاطر همین وقتی یکی مثلا بچهش میمیره، مارک زنش میمیره، یه ترومای بهت وارد میشه، تو قشنگ داری اون هیچیه رو لمس میکنی. یه دفعه فکر کن یه نفر هر روز تو زندگیت بوده دیگه نیست. این همین امر واقعه. تو درک نمیکنی که آقا یعنی چی الان؟ چرا این مصیبت باید به سر من بیاد؟ درست. چرا مثلا این بلاها باید پر از چرایی میشه؟ دقیقاً لکان میگه این امر واقع، خب این حقیقت دست نخورده که شاید هیچی نیست، شاید هم هست، حالا ما که نمیدونیم. توی این تروماها، توی این فقدانها خودش رو نشون میده، توی این که آدم همیشه حس ناکامل بودن داره خودش رو نشون میده. انسان همیشه حس میکنه کامل نیست. مارک دیگه اونجایی که بچه دار نمیشدن اصلا دقت نمیکرد که بابا خب زن داری، کیف زندگی تو بکن. انسان تحت هر شرایطی تو چه زندگی هم داشت، پر از کتاب خوندن و مسافرت میرفتن و با هم حال میکنن. حالا از اونجا به بعد مارک یه شخصیتی شده که فقط الکل میخوره و مست میکنه و میخوابه. هیچ کاری شخصیت چیزو داری میگی اصلا کلا بعد از مرگ جما رو داری میگی. خب میگه که آقا لکان میگه جامعه مدرن غربی راه حلش برای غلبه بر این امر واقع اینه که نادیدش میگیره. این فقدانه رو میخواد بگه نیست. ببین اینو کارل یونگ میگه شرقی‌ها پذیرفتن و باش دیل کردن.
به خاطر همین شخصیت اصلی ما اینجا شرقیه، به خاطر همین دنبال راه حل بود. مارک میگفت ولش کن دیگه، نشد، نادیده میگیرم، نشد. مارک همیشه هر بلایی سرش میاد نادیده میگیره، هی میخوای انکار کنی. تو قسمت قبل هم وجود داره که مثلا تو هلنا مثلا میگفت او چرا اینجوری عوضی بازی در میاری، رفتار چیه. مارک آره کلا راه حلش در مقابل این تروما اینه که میگه اصلا نیست، نادیده میگیره. و مارک نماینده اون انسان غربی است، ولی جما که یک نماینده همون شرقی است، این آدمیه که از همون اول دغدغه مرگ داره، دغدغه آقا چی قراره بشه. مرگ ایوان ایلیچ میخونه که مرگ ایوان ایلیچ هم از یک نویسنده روسه، حتی اونم بلوک شرقه. و حتی این آدم دکتر غربی هم مسخرهش میکنه، تاش میخواد بشه، تا کتاب میخواد بمیره دیگه. آره مسخره اتفاقا این نبوغ تولستوی نشون میده که اسم کتاب تاش گذاشته مرگ ایوان ایلیچ، نخون اگر نمیفهمه. خب و برای اون دکتر پولدار منحرف غربی، به خاطر این دکتره که میخواد نشون میده که این فرهنگ غربی میخواد همه چی رو با علم حل کنه. دکتر نشونه اون علم و دانش غربیه که همه چی رو میخواد تحت سلطه در بیاره. این همون چیزیه که لکان میگه. یونگ میگه آقا شرقی‌ها اینو حل کردن، شما هنوز دارید تو سر کله خودتون میده. هرچند الان غربی‌ها دارن شرق هم تصرف میکنن. بله. تو غرب میاد میگه آقا نیست، خودش اونی که رأس هرمه میتونه فقدان هستا، میدونه آقا الان یک جماعی مثلا مرده مثلا، ولی یک فانتزی ایجاد میکنه به عنوان پیشوا که آقا تو این فانتزی من هیچ فقدانی وجود نداره. یا آقا من یک تکنولوژی زدم که تو اصلا حس نمیکنی وجود امر واقع رو، که بعد بخوای فکر کنی که این چیه، مرگ چیه، چرا مرگ ایوان ایلیچ بخونم این واقعاش میمیره. مارک خب تمام شد دیگه، مرد دیگه، بچه‌مون ولش کن، چرا گیر میدی این چیزایی که تو فکر میکنی. آره ولی جما میخواد دنبال راه حل میگره. و اینکه حالا به نظر من بگو که کولت هاربر چی میتونه باشه از این نظر که دقیقاً همون حالت اکستریم و خیلی هاردکور، دقیقاً همون غربه. کولت هاربر دیگه آره میشه نهایت تلاش این که تو یه کاری میکنی که انسان کلا متوجه فقدان نشه، یعنی اینو اصلا تموم میشه چی. و این کجا قوی تر میشه. من اینو میگم دیگه، من خودم الان اگه مخاطب اینجا این قسمتی که میخوام بگم بودم پا میشدم جیغ میزدم. خیلی نویسنده‌ای داریم، یک نویسنده و ریاضیدان استرالیایی درست واقعا به نام گرگ، واقعی تو دنیای واقعی مونه، به نام گرگ اگان یارو گرگ اگان 1997. این یارو نویسنده بوده، ریاضیدان هم بوده. خیلی عجیبه یکم. یه داستان کوتاه مینویسه، اسمش یادم رفت. گوش بده اسمش مهم نیست. یه داستان کوتاه مینویسه که یک پسر بعد کوچولوی 8-9 ساله‌ای بیدار میشه یه روز صبح و میبینه که همیشه خوشحاله، یعنی هیچی نمیتونه ناراحتش کنه، چیزی به نام درد وجود نداره، نه دردش، نه اصلا هیچ چیز منفی وجود نداره براش، کلا خوشحاله. این مامان باباش برمی‌دارن میبرنش دکتر، میگن بچه آقای دکتر این پسرم چیز شده، خراب شده. اینا بررسی میکنن میبینن که آقا یه توموری داره و یک مریضی مثلا مغزی، مریضی عصبی داره که اینجوری شده، یک مریضیه. میگه آقا ما این تومور رو اگه ورداریم درست میشه. میگه خب وردار، برمی‌داره، بعد بچه بعد به عمل برمیگرده، بعد یه مدت حالش از زندگی به هم بخوره، افسردگی میگیره. به مامان باباش میگه آقا چرا گذاشتین این کارو، من خوشحال بودم، الان خیلی بدتره، الان نه تنها خوشحال نیستم مثل اون موقع، بلکه فهمیدم که خوشحالی فقط به واسطه اون موادیه که اون تومور ترشح میکرد. دقیقاً هورمون‌هایی که تو بدنمون ترشح میشه. تومور برای من داشت اندورفین ترشح میکرد، داشت دوپامین ترشح میکرد. یعنی الان فهمیدم که خوشحالی وجود نداره بیرون از مغز، همه چی درونیه، همه چی اینجاست و شما اونم من گرفتید. خیلی حرف بزرگیه، یعنی هیچ کی باور نداره فکر کنم کسایی که دارن الان همین خوشحالی چیه، پول مثلا یکی از مؤلفاش. اوکی بچه‌ها با این عقده بزرگ میشه. تو داستانو دارم میگم. آره داستانو. توی داستان سال 2023 تو داستان اون موقع میشده آینده دور. آره. که یعنی تکنولوژیش اومده. 30 سال تکنولوژی سیورنسش اومده. میاد عمل میکنه که دوباره برگرده به همون حالت. میره آقا با داوطلبانه یک عمل جراحی انجام میده که آقا تکنولوژیش میاد، میگه آقا ما اومدیم
نورون‌های 4000 آدم مرده رو جمع کردیم، میذاریم جای ویدهای تو، میذاریم جای نورون‌های مرده تو. درست. و این از اون موقع به بعد تا ابد با خوبی و خوشی زندگی میکنه. یه روز هم باباشو میبینه، آخرین جملات داستانه، میگه که are you happy now؟ میگه yes. ولی من خودم این داستانو نخوندم، من خلاصه‌شو خوندم، ولی این پایان بندی من اگر خودم رو دارم فرض میکنم که همچین چیزی بخونم و اینجوری تموم بشه are you happy now، بعدش میگه yes، نقطه تمام. یعنی ما الان خوشحالی رو پیدا کردیم. یعنی خیلی عجیبه، یعنی واقعا کاری نداره. خب اینا بعد اینم بگم این سریال سیورنس هم دقیقاً اول 2023 شروع میشه. اصلا دیگه یارو اسم مدیر عاملش رو ادانه. این همین ایده رو برداشته آورده سریال کرده. آقا ما اتاق ترس‌ها رو بازنمایی میکنیم، داده‌هاشو حذف میکنیم، تو دیگه هیچ وقت حالا بعدی نکنیم. دقیقاً کد ها رو 96% ولی قفل کرده. حالا اینجا ما به یک مسئله میرسیم. ببین الان عشق و عاطفه و اون شرق و اون چیزی که نماینده شرقه اون بچه دار نمیشده. سریال خیلی آیرونیک اینو نشون میده، یعنی مثلا دیگه داره تموم میشه، بچه‌ای ازش به دنیا نمیاد، قد میاد با پول و دانش تحت سلطه درش میاره، آقا بیا اصلا درستش میکنه. و درست کردنش هم اینه که کلا یک ابر موجودی میخواد خلق کنه که دیگه هیچ حس نمیکنه، هیچ چیز بدی حس نمیکنه. و کار قشنگی که این اپیزود کرده بود، اومده بود اون لحظات گذشته زندگی مارکو جما رو به صورت یک فیلم مثلا فیلمی نشون، دیجیتال نبود. آره دقیقاً فیلم قدیمی طوریه، یه ذره فانتزی طوره، یعنی یه حالتی میداد که تموم شد دوران خوش قدیم مثلا سنت. دقیقاً خیلی خوب نشون میداد که قشنگ حس دوران خوش قدیم رو به آدم میداد، گود اولد دیز که تموم شده دیگه، الان وضعیت اینه و آقای دکتر منحرفیان. و الان میرسیم به قسمتی که اروین یک نقشه به جا گذاشته از اون راه روه توی شرکت. درست. که اینو هلی گرفته احتمالاً، چون اپیزود قبلی دیلن گفت من ندارم که بردارم، هلی برداشت. احتمالاً هلی هم حتی نداره ولی خب و ببین حدس زدنش یه ذره سخته. بعید میدونم سریال جوری بره جلو که هلی خودش با نقشه بره پایین. شاید هم اگه بخواد سریال نامهربون باشه با مخاطبا اینجوری بشه. آره دیگه هلی بره پایین، در اصل هلنا اون تو اون آسانسور طبقه‌ای که تو جما هست هلنا میاد بیرون. آره هلنا هم که همه چی تحت کنترل داره، میاد اونجا یه چک میزنه در گوشه چه میبره بشه اینا اصلا این منطقی تر شد. میاد میگه اینا ویدیوی منو مارک. آره دیگه میتونه این کارو بکنه، بپر تو قلق خورد. اگه بخوایم خوشبینانه نگاه کنیم، کارهای عسل خانم رو بخوایم در نظر بگیریم که داره یک بار، چون اصلا عین دیالوگشه، گفتش که آقا این باید یک پارچه بشه تا بتونه جما رو برگردونه. چرا؟ چون اصلا اینو میدونه و میگه که آقا این اگر یک پارچه بره اون پایین 2000ش میفته که این جماه، اگه یک پارچه نره یک کسی میره پایین که فقط میس کیسی رو میشناسه و میدونه که از دنیای خارج زنشه احتمالاً، ولی هیچ خاطره‌ای نداره خب دیگه. رانش و تلاش مارک اصلی رو نخواهد داشت. مارک اصلی پر از بدبختیه، یعنی اون پایین جماله ببینه آتیش میزنه، خراب میکنه شرکت رو، خاک یکسان میکنه. آره اینجا باز بعد ببینیم چقدر منطبقش میکنه با تراژدی اورفئوس. لکان هم که گفتیم، کولد هاربر هم که قشنگ ما تو اپیزودا گفته بودیم دارن برده مدرن میسازن از انسان. این همین برده کسی هیچ وقت یک برده میسازیم که آقا تو میخوای بری کار کنی، اون برده میره کار میکنه، وقتی هم میای بیرون عالی، نه احساس اون میره، ما از اون سخته میکشیم، تو هم برو حال کن، لذت ببر از زندگی. اصلا اسلاوی ژیژک پیرو لکان میگه شعار دنیای مدرن غرب اینه، لذت ببر. شعار سنت ها چی بود؟ لذت نبر، من میکرد، نکن آقا این کارو نکن، اخه اون کارو نکن، بده. شعار مدرنیته اینه که لذت ببر، حال کن.
انقدر حال کن که اصلا یاد نفهمی چی آیا چیزی برای اینجا چیه هست اصلا. آفرین. آیا فقدانی هست، چی یعنی مرگ، یعنی چی، حقیقت چی اصلا. انقدر حال کن تا بمیری. این بردگیه که کولد هاربر داره میسازه دیگه. من پیتر هم فصل 1 گفته بود که یه سری از کارکنای لومن هیچ وقت شرکت رو ترک نمی‌کنن. دقیقاً به جماع اشاره می‌کنه. داشت به جماع اشاره می‌کرد. چیزا نمیخوای بگی اینکه افرادی بودن مثل دقیقاً مارک و هلنا و اینا تو اون پشتشن کار می‌کردن. این اپیزود سنگینه. 4 نفر بودن استایلی عین این 4 تا بودن. آره. داشتن دقیقاً همین 4 نفر خیلی هیرکاتاشون، البته موهاشون. یعنی شاید دارن داده هایی که اینا موقع جمع کردن داده های جمع دارن و باز اونا به نماد پردازی میکنن. یعنی چند لول خالص میکنن. یه لول جمع خالص میشه پیش مارک، خود مارک یه لول دیگه خالص تر میشه. یعنی مارک هم شاید یه ذره مثلا ویل ویل بشه ته وجودش، یه دونه عدد ترسناک بیاد اون بالا. اینا دارن اونم در میارن. درست. یعنی نو خیلی دارکه. یعنی سریال خیلی ساختار دارکی نداره. مثلا ما یه سریال داریم اسمش لیترالی دارکه، اون خیلی دارکه. آهنگ غمگین میذاره، همش سیاه، این رنگ میذاره، آهنگایی میذاره که ذره شوخی هم میکنن، ولی تو درون ناراحت میکنه. مفاهیمی که داره مطرح میکنه آدمو له میکنه. یعنی یه ذره بهش فکر کنی داغون میشی. من الان پشیمون، همزمان خوشحالم که با این سریال آشنا شدم، همزمان پشیمونم. چرا من دیگه این همه سریال میرفتیم یه سریال دیگه تحلیل میکردم. قسمت بعدم 37 دقیقه است. حاجی من خیلی تئوری هست، نمیدونم اونها رو بگم یا نگم. الان 37 دقیقه است. اینو از 2 قسمت پیش گفته بودیم که احتمالاً میسکوبل باشه و قطعاً دیگه به 99% کلا میسکوبله. اینو ما ویدیو چقدر این قسمت می‌خواست زنگ بزنیم به میسکوبل دیگه. زودتر گفتیم، 2 قسمت زودتر گفتیم. دنبال نمی‌کنید. آقا بذار بگم، حیف بگی تا اینجا دیدید اینم ببینید. خب اونجایی که 37 دقیقه دقیقاً میشه 2/3 حدوداً یا 67% 55 دقیقه که نرم معمولی یک اپیزود یک سریاله معمولاً. خب چند اپیزود قبلی اونجایی که اروینگ اخراج شد، میلکی اومد گفتش که 9 ثانیه سکوت میکنیم به احترام میلکی اروینگ. بعد سر 6 ثانیه گفت بسته. و مثلا من برای مخاطب مثلا کسی خیلی زود شد، چرا 9 اولا 9 ثانیه شد. الان میفهمم که از قصد اینجوری کرده. 6/9 همون 66-7 در میاد، 2/3 میشه. و اصلا شواهد دیگه هم داریم که آقا زمان اینایی که جدا شدن فکر کنم مثلا زمانشون، تعریفشون از زمان با ما فرق میکنه. یعنی زمانی که برای ما میگذره برای اونا داره یه جور دیگه میگذره. تفاوت زمانی وجود داره بین دنیای خارج از لومن و دنیای داخل لومن. خب این هم یه تحلیلی بود بر قسمت 7 فصل 2 سریال سیورنس. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. چیزی دیگه میمونه آقا؟ یه اسم داستان کوتاه آقای گرگ خب که اگه سرچ کنیدم میاره، Reasons to be cheerful. احتمالاً یه همچین حالتی بود، یه میشه پیداش کرد. یعنی لذت‌هایی برای حال کردن، خوشحال بودن. ایول دمت گرم که گفتی. یه صحبت دیگه باقی نمیمونه. نظری، انتقادی، هر چیزی در ما بنویسید، خیلی خوشحال میشیم. میایم با یه فیلم دیگه به زودی میبینیمتون. فعلا